گفتن آقا اینجا دعوا شده سر این که چه کسی امام جماعت وایسه. منم گفتم آقا برید کنار الان من مشکلتون رو من احمد حسین من الان حل میکنم. Let's go. گفتم آقا شما نظر علمای سنی نظر احناف رو قبول دارید یا نه؟ همه گفتم بله. فقه امام ابو حنیفه فقه اهل سنت هرچی گفت ما قبول میکنیم. گفتم باشه من الان حلش میکنم. علمای سنی گفتن اولویت اول با کسیه که هر کی زنش خوشگل‌تره. حالا اگر زناتون رو آوردید و ما نگاه کردیم دیدیم که در یک اندازه خوشگلن، اولویت دوم با کسیه که هر کی سرش گنده تره. هر کی سرش گنده تر بود او امام جماعت باید بمونه. اولویت سوم با کسیه که هر کی آلتش کوتاه‌تر باشه. چقدر بزرگه، چقدر دارای قدره و دارای زخامته. هر کی آلتش کوتاه‌تره. حالا اگر کشیدید پایین و دیدید که آلت‌ها در یک اندازه هستن، اولویت چهارم با کسی هر کی پولش بیشتره، هر کی مالش بیشتره. آقا یه خورده صبر کردم دیدم کلا جمعیت از هم پاشید. به نظر شما اینا کجا رفتن؟ همینجا کامنت کنید به من بگید اینا کجا رفتن. گشادگی بیاور و دریابو ببین ما را و بشنو از ما و دلای ما را دریابو بفهم. همه تاریخ شرم